یار اگر نااهل باشد مهربانی ها چی سود؟ دل اگر آزرده باشد شادمانی ها چی سود؟ آنکه اندر او نباشد معنی آدمگری بهر او روز و شبانه جان فشانی ها چی سود؟ آدمی را عزت تکرام اندر زندگی بعد مردن گور او را پاسبانی ها چی سود؟ بعد مردن گور او را پاسبانی ها چی سود؟ و از چتری سیاه آسمان میترسم و از تیر پلخمانی زمان میترسم به من کبترم او باشد به سویم نگرد از باشای نامردی زمان میترسم هستی دنیا عطای مادر است یک دعایش از جهان بالاتر است در قدمهایش بهشتی جاودان و این حدیثی حضرت پیغمبر است بیدیده مرغ کیر و خست بمین کار بیسازد لانه در یک شاخ گلخور که تو پروازی بیند چو جهایش خدایا لانه مرغک نگه دار خدایا لانه مرغک نگه دار قبرستانی ده یک شام تیره خیالم آتش می سوخت خیره یقینم گشت گوری مادره بود که مانده کودکانی او صغیره که مانده کودکانی او صغیره از مالی جهان کمی ترا هست بس است یه دو دوست نشین اگر ترا دست رس است بر سبز نگر کیا خبت خور خس است ای خش باش بیاره کی ترو هم نفس است ای خش باش بیاره کی ترو هم نفس است
بین امانت خونیون من بس از بسی پرده گفت تو گویی من تو چون پرده در افتد نه تمونیون من چون پرده در افتد نه تمونیون من ابرومت باز بر سری سبزه گریز به بودای اردوان نمیگوید زیز این سبزه که امروز تماشاگاه ماست تو سبزه خاک ما تماشاگاه کیست تو سبزه خاک ما تماشاگاه کیست دل چون نصیبی تو همه خون شدن است هر لحظه کاری تو یه دیگر شدن است ای جان بر این بدن چرا آمده ای چون عاقبتی کاری بیرون شدن است چون عاقبتی کاری بیرون شدن است کارم سی دوری چرم بس خمون نمیرسم خون شد دلم سی درد و بد درمون نمیرسم خون شد دلم سی درد و بد درمون نمیرسم با خاکی راه راست شدم لیکن چنان با خاکی راه راست شدم لیکن چنان تا آبرود نمیرودم اون نمیرسد تا برود نمیرودم اون نمیرسد های پاره نمیکنم از هیچ استخوان تو 100,000 زخم بدن دو نمیرسد سیرم زی جانی خد بدلی راستون بله بیچاره را چی چاره چو فرمون نمیرسد بیچاره را چی چاره چو فرمون نمیرسد از آرزوست گشته گرم باری
آوازه زی مصر به کنعان نمیرسد آوازه زی مصر به کنعان نمیرسد صوفی بشوی زنگی دلی خود به آب مای که از شست شوی خرقت کفر نمیرسد گفتی صبور باش که درای عاشقی گفتی صبور باش که درای عاشقی هر کس که جان نداد به جانون نمیرسد هر کس که جان نداد به جانون نمیرسد به جانون نمیرسد به جانون نمیرسد چند روزه که هم صاحب این دورانی با کسی بد مرسون نیک اگر نتوانی باور از خیش نما راه بجو بحری نجات تو بکای از ستمی چرخ چه سرگردانی پند قرآنی مجید یاد کنو کار ببند پیش عاقل بنشین بس بودت نادانی سفر چند توانی بنما باغی خرد بخینه کی به همه عرصه دل بیشانی صد یک علم بدانی به کس سود نیست صد یک علم بدانی به کس سود نیست تا دم از نظری اهل بشر پنهانی تو هم برینه نگاه نودر خورده دم از نظری اهلی بشر پنهانی طاعت بود همان که زی بحری خدا کنند اینی خطاست ورنه برور او کنند ای به ادب زی کرده خود زود توبه کن فردا با کرده های تصد مجرا کنند ای در جامعه های اطلسی بیغم نشسته ای ملبوسی موده شوی کپن رو قبا کنند حرفی شکر فیشان زی مردم مکن دریخ بر جانی تو جنون اگر صد جفا کنند تو سخن نیابی سخنی خش مگوی همه گلهای چمنزار نباشد خوشبوی خلقی نیکی زگوهر بهش بود بردانو هر که جای بیرود باز بیا با دلجوی آدمی مثل گل نیست که هر فصل بهار سر برارد به چمنزار و به کوه لب جوی
تا توانی ز کسان خصلت نکی آموز شرفی پیشی کسی هیچ ندارد بدخوی شرفی پیشی کسی هیچ ندارد بدخوی همون روزی که جان من زی فیض تو را
شکن